که صدای خونه منو تا آخر جاده میکشونه. این سرابه توی جاده که چشامو میپوشونه. خش برگای خزونی توی گوشم ناله میکرد. آسمون بغضشو تو پرده ابرای سیاهش پاره میکرد. رعد و برق نگاه شهر رو با صداش خواب زده میکرد. زمین از این همه سنگینی بار به روی شونش گله میکرد.